سلام. حتما این روزا این کلیپ و این صدا رو زیاد شنیدید. یه لحظه گوش بدین. سل علی سترگه چشم ترام ببرگه. سل علی سترگه چشم بله، ترام سل علی سترگه چشای ترامپ بترکه. خب خیلی ها این روزا باهاش گفتن و خندیدن و اصلا من دیدم ریمکسش رو ساختن و خیلی از قصه ها این روزا رقم خورد، ولی من امروز میخوام از یک قاب دیگه به این ماجرا نگاه کنم. شاید به این مادر عزیزمون بپرسی بگی آقا دلار چند، اصلا خبر نداشته باشه از قیمت دلار، یا اگر الان ازش بپرسی سکه چقدره، ماشین چقدره، تغییر قیمت تو این مملکت چطوری بوده، شاید خیلی چیزا ندونه. حاج خانم من امروز اومدم جلو دوربین بگم آره سل علی سترکه چشای ترامپ بترکه، ولی قبل از این که بخواد چشای ترامپ بترکه، سل علی سترکه چشای اون مسئولی بترکه که الان این وضعیت زندگی مردممونه. سل علی سترکه چشای اون مسئولی بترکه که من جوون متولد 72 سکه 60,000 تومانی رو یادمه و الان سکه 74 میلیون تومانی رو هم دارم میبینم. سل علی سترکه که امروز دلار ما 94,000 تومان داره معامله میشه. حاج خانم سل علی سترکه چشای اون مسئولی بترکه که میاد میگه مردم ما ناشکرن وگرنه 206 با لنکروز فرقی نداره، بعد عکسای خودش میاد بیرون تا سوار لنکروز سوار شده. سل علی سترکه چشای اون مسئولینی بترکه که اینقدر اختلاس کردن که اگر ما خودمون از سرمایه های همین مملکتمون استفاده میکردیم ترامپ خرکی بود تو این قصه. سل علی سترکه چشای اون مسئولی تو سایپا و ایران خودرو بترکه که این وضعیت آشغالی ماشین مملکتمونه که قشنگ داریم توی عرابه مرگی داریم توی مملکت داریم راه میریم. سل علی سترکه چشای اون مسئولی بترکه که مردان آنجلوس 309 سال تو غار بودن، اون اصحاب کهف تو اون غار بودن، بعد از 309 سال که از اون غاره از خواب بیدار شدن، این تورمی که ما دیدیم خدای تو شاهد باش که اونا ندیدن، که من جوون 32 ساله دیدم، ولی طرف بعد از 309 سال از خواب بیدار شد، اون تورمی که ما دیدیم و اون تورم اونا ندیدن. حاج خانم خیلی چشما هست که باید بترکه و شما هنوز ندیدی و بهش اشاره نکردی. بله حاج خانم سل علی سترکه چشای ترامپ بترکه، ولی چشای این مسئولینی هم که داخل این کلیپ گفتم حتما بترکه که ما بعضی از تیرایی که خوردیم از مسئولین همین مملکت بود که تا بخواد به اونا برسه خیلی وقتا مونده. همین اگر در دل کس است یک حرف بس است. خدا نگهدار.